دوره دوم دوره‌ای که حلقه‌های قدرت ساخته شدن و ارباب تاریکی ساورون به قدرت رسید. ولی توی این دوره کلی نیروهای قوی هم داشته. اما به نظرتون توی این دوره نازگل‌ها کی تشکیل شدن و کجا بودن؟ با کانال سارامون همراه باشید که میخوایم در مورد اینکه نازگل‌ها توی دوره دوم کجا بودن صحبت کنیم. ولی مثل همیشه اول از همه بریم سراغ تریلر اختصاصیش. نازگل‌ها به نظرم بعد از ساورون یکی از جذابترین شرورهای دنیای ارباب حلقه‌ها هستن. اما این شرورها در دوره سوم همونطور که تو فیلم‌های پیتر جکسون دیدیم نقش فعالی دارن. البته میدونیم که نازگل‌ها کلاً چه موجوداتی بودن و چجوری تشکیل شدن. ولی یه نکته‌ای که خیلی ازش غافل هستن اینه که نازگل‌ها توی دوره دوم چی کار میکردن؟ کجا بودن؟ اینا سوالات مهمیه که باید در موردش صحبت کنیم. سریال حلقه‌های قدرت به موضوع دوران دوم میپردازه. اینکه حلقه‌ها چجوری ساخته شده و البته که تا اینجا 9 حلقه هم ساخته شده و قراره به ارباب‌های انسان‌ها داده بشه که همه میدونیم به خاطر طمعشون به نازگل یا اشباح حلقه دنیای ارباب حلقه ها تبدیل شدن. سریالی که به کتاب‌های تالکین وفادار و حتی قراره از بقیه کتاب‌های تالکین هم اقتباس کنه. توی این سریال هم کم کم قرار سر و کله نازگل‌ها پیدا بشه. البته اینکه در دوره دوم کجا بودن بیشتر توی پینوشت کتاب ارباب حلقه ها و سیلماریلیون نوشته شده که این سریال میتونه تا حدودی توضیح بده که طبق کتاب ها نازگل‌ها توی دوره دوم کجا بودن. نازگل‌ها تا تقریبا دوران نیمه دوم وجود نداشتن. زمانی که ساورون حلقه‌های قدرت انسان‌ها رو تکمیل کرد در میان 20 حلقه قدرت ارباب حلقه‌ها، حلقه‌های انسان‌ها بدون شک موثرترین سلاح ساورون بودند. ساورون با این حلقه‌ها 9 انسان فریب خورده رو به خدمت گرفت و اونا رو از انسان‌های عادی به رهبران بزرگی تبدیل کرد که در نهایت به اشباحی که برده اراده ساورون بودن تبدیل شدن. کلاً از بین 9 نازگل دنیای اسطوره‌ای تالکین فقط 2 تاشون اسم دارن و هیچ کدوم از این 9 نفر سابقه کاملی تو کتاب ها ندارن. از این 2 نفر فقط یکی نام اصلی داره، خمول، اهل سرزمین های شرقی. عجیبتر این که حتی پادشاه جادوپیشه آنگمار که رهبر نازگل هاست اسم مشخصی نداره
اما اطلاعات بیشتری نسبت به خمول دربارش در اختیار داریم. از بقیه نازگل‌ها تنها چیزی که میدونیم اینه که احتمالاً 3 نفرشون از نژاد نومنوری بودن. دیدن اینکه فصل سوم حلقه‌های قدرت چگونه این شخصیت‌ها رو به تصویر خواهد کشید جالب خواهد بود. بر اساس تاریخ سال 1697 دوران دوم، ساورون حلقه‌های انسان‌ها رو میان پادشاهان و رهبران آن زمان توزیع کرده، اما این افراد بلافاصله تبدیل به اشباح نشدند و تالکین هم جدول زمانی دقیقی برای این دگرگونی ارائه نکرده. با این حال نازگل‌ها برای اولین بار در سال 2251 دوران دوم ظاهر شدند که نشون میده قبل از اون که کاملا تسلیم دنیای نامرئی بشن ممکنه حلقه هاشون باعث عمر طولانی براشون شده باشه. فیلم ارباب حلقه ها یاران حلقه جنگ آخرین اتحاد رو تو مقدمه خودش نشون میده. این همون نبردیه که سریال حلقه های قدرت قراره تو پایان فصل 5 خودش نشون بده. اگرچه نازگل‌ها در دوران سوم که سگانه ارباب حلقه اون رو روایت میکنه کاملا آماده نابودگری بودن، اما در جنگ آخرین اتحاد حضور نداشتن. اگر ساورون نازگل‌ها رو در دوران دوم خلق کرده بود، این سوال پیش میاد که چرا تو این نبرد مهم حضور نداشتن؟ شاید انتظار داشته باشیم که نازگل‌ها تو صف نیروهای ساورون بجنگن، به ویژه با توجه به اینکه اون تو این جنگ در شرایط دشواری قرار داشت. با این حقیقت که توی این جنگ ساورون شکست میخوره، جایی که حلقه یگانه از انگشتش قطع میشه و بدنش نابود میشه، در حالی که روحش محکوم به بازسازی تدریجی بدن خود بود. اما طبق سیلماریلیون، ساورون پیش از این رویداد به مدت 7 سال در بارادور تحت محاصره بود. چند نازگل‌ها در نقاط مختلف دیگری در این نبرد مشغول نبرد بودند. شاید هنوز کاملا تحت کنترل ساورون قرار نداشتند و به همین دلیل درگیر نبردهای با اهمیت کمتر شده بودند. علاوه بر این، الف‌ها به راحتی میتونستن نازگل‌ها رو شکست بدن، برخلاف انسان‌ها که در برابر اونا آسیب پذیرتر بودن. به هر حال تالکین کبیر در این مورد هم توضیح کاملی نداده متاسفانه. همونطور که گفتم سریال قراره به دوران دوم بپردازه و قطعا از فصل سوم به بعد هم نازگل‌ها رو هم قراره یه تفسیری ازشون داشته باشیم. تو انتهای فصل دوم سریال حلقه‌های قدرت، ساورون حلقه‌های انسان‌ها رو از گالادریل میگیره و احتمالاً تو فصل سوم اونا رو بین انسان‌ها پخش خواهد کرد، مگه اینکه سریال از مسیر خودش منحرف بشه. سریال ناچار شخصیت‌های جدیدی خلق کنه تا نشون بده نازگل‌ها چه کسانی هستن، اما برخی از شخصیت‌های تازه وارد در حال حاضر هم شباهت‌هایی به اشباح حلقه دارن. سریال حلقه‌های قدرت به سرزمین‌های شرقی سرزمین میانه پرداخته، جایی که گاندالف در کنار یکی از شخصیت‌های جدید هارفود حضور داشت. احتمالاً این منطقه برای معرفی خمول نازگل اهل سرزمین‌های شرقی به تصویر کشیده شده. اون ممکنه یکی از اهالی گادریم باشه، قبیله‌ای که در سریال به عنوان پیروان ساورون معرفی شد. به نظر میرسه که این قبیله بدون دلیل مشخصی در داستان معرفی نشده. از طرف دیگه حداقل یکی از شخصیت‌های نومنوری سریال شباهت زیادی به یه نازگل داره، به خصوص روح فاسدش که به شدت مستعد تسلیم شدن در برابر قدرت تاریکیه.
کمن یعنی پسر فارازون میتونه روایت جالبی از یه نازگلو به این شکل ارائه بده که یکی از اشباح حلقه از همون ابتدا شخصیتی شرور بوده. در مقابل سایر نامزدهای تبدیل شدن به اشباح حلقه میتونن داستانی تراژیکی رو رقم بزنن. مثلا انسان‌هایی که با وجود قلب پاک به دلیل شرایط سخت و ناامیدی به نابودی کشیده میشن، مثل شخصیت تئو. البته در مورد اینکه تئو در آینده ممکنه چه سرنوشتی داشته باشه قراره براتون یه ویدیو بسازم که اگه میخواید ازش باخبر بشید حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید. حتی میتونیم نازگل زن هم داشته باشیم. میگم که تالکین نگفته نازگلا چه کسانی هستن. دست سازنده‌های سریال رو باز گذاشته و میشه کلی روایت ازشون ساخت. در نهایت سریال ارباب حلقه‌ها از آمازون این فرصت رو داره که توضیح بده نازگلا تو تمام این مدت در جریان نبرد آخرین اتحاد چه میکردن، اصلا قدرتی داشتن، جای دیگه ای بودن، ارباب ساورون در موردشون چه تصمیمی گرفته و خیلی چیزای دیگه. شما هم نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. تا یه ویدیو دیگه دوستتون دارم. خدافظ.